سلام ترمه. بچه‌ها، ببینید ما رو که می‌بینید کجا رفته بودی؟ اینا ما هستیم. کجا؟ نه دقیقا بهم بگو کجای درخت رفته بودی؟ ترمه من نگاه کن. چرا تو آب نمیری؟ کرمه که رفت. خب بهم بگو کجای درخت رفته بودی؟ خیلی بالا. همین میگم خوشگذرونی کنن رو درخت. نه دیگه رو درخت نمیری. کی میخواد بیارت پایین؟ یه اصغرم که مجروح شد. یا خود باید بمونی همونجا. آره اسمش اصغره. با تیشه ها میزنیم با سنگ و آجر میزنیم. یا چادر میزنیم. وای موه داره. آره پرسه شب داره. شب دار یعنی چی کار میکنه؟ میخوره. غذای گاو ها. چی میخوره؟ غذای گاوه. میگن که طبیعت اینجا خیلی قشنگه. من آب خیلی بده. آب سرد کسیش. بابا بیا بریم خونه. میشه بغلم